روباه و صدای خنده. روزگاری روباهی به نام روبی در جنگلی زیبا زندگی می‌کرد. روبی همیشه جدی بود و هیچ وقت نمی‌خندید. یک روز شنید که در تپه خنده چشمه‌ای جادویی وجود دارد. هر کس از آن بنوشد همیشه شاد می‌شود. روبی با امید و هیجان راهی تپه شد. اما در میانه راه موش کوچکی را دید که در گودالی افتاده بود و ترسیده بود. روبی با مهربانی به او کمک کرد تا از گودال بیرون بیاید. موش از خوشحالی خندید و گفت: من خنده‌ام را به تو هدیه می‌دهم. ناگهان روبی خندید. خنده‌ای از ته دل، خنده‌ای واقعی، و همان لحظه فهمید که چشمه شادی در دل خودش است، نه بر فراز تپه. اگر این داستان رو دوست داشتید، لایک کنید، سابسکرایب کنید تا ماجراهای بعدی رو از دست ندید.